زمانی که شما با نرم افزار مانیتورینگ زابیکس کار میکنید قطعاً با یک سری اصطلاحات در واقع مواجه میشید که مختص خود نرم افزار زابیکس هست. من عادت دارم که توی دوره هام همون ابتدای کار واژه هایی که میدونم زیاد تکرار میشه و باهاش مواجه هستیم داخل دوره رو مرور میکنم. توی این قسمت توی این ویدیو ما میخوایم راجع به ترمینولوژی یا اصطلاحات و لغاتی که داخل نرم افزار زابیکس زیاد استفاده میشه صحبت بکنیم. بعد از این ویدیو دیگه ما نمیایم راجع بهشون توضیح بدیم، فقط از اون اصطلاح استفاده میکنیم. بریم ببینیم که این اصطلاحات چیا هستند و چه معنی و مفهومی میدن. خب اصطلاح اولی که مهم هست در زابیکس بدونید بحث فرانت اند است. راجبش صحبت کردیم. رابط کاربری گرافیکی زابیکس که تحت وب هست رو بهش میگیم فرانت اند که چیزی شبیه به این هست. واردش که میشید حالا بعد از نصب میبینید شبیه این هستش. یک سری پنل داره، یک سری منو داره و چیزهای مختلف که همه اینها تعریف دارم. میریم جلوتر میگیم که چی هستش. پس این محیط رو بهش میگن فرانت اند. اما واژه بعدی مهمی که تو این وسط وجود داره داشبورد هست. داشبورد برای نمایش دادن یک سری اطلاعات به من اند یوزر استفاده میشه. خلاصه ای از اطلاعات رو به من نشون میده در قالب گراف ها، در قالب در واقع ویژوالیزیشنی که گفتیم و اینها رو در واقع طبقه بندی میکنه. خود داشبورد به این شکل الان چیزی که شما اینجا میبینید یک داشبورد هست. داشبورد خودش از قسمت های کوچیکی باکس جعبه تشکیل شده که هر کدوم از اینها برای خودش میتواند به صورت مجزا داده ای را همراهش داشته باشه. مثلا یه جا ساعت میتونیم بذاریم، یه جا قسمت اویلیبیلیتی ها رو میتونیم بذاریم، یه قسمت میتونیم مثلا ترافیک رو بذاریم، یه قسمت اطلاعات سیستم رو بذاریم یا نقشه رو بذاریم. هر کدوم از اینها به صورت جداگونه بهش میگن اصطلاحاً یک ویجت. خب اگر توی قسمت بعد واژه بعدی که ویجت هستش در واقع این هست. این یک سکشنی که یک دیتا سورس، یک منبع داده خاص رو به صورت خلاصه به من نشون میده بهش میگن یک ویجت. پس داشبورد ما ترکیبی از چند ویجت هستش. خب اما واژه بعدی مهم ما هاست یا هست هست، هر جور که دوست دارید تلفظ بکنید. ما هر دستگاهی رو که توی نرم افزار زابیکس اضافه کنیم به عنوان یک هاست میشناسیم. خب خود زابیکس سرور رو به محض اینکه نصب کنید به عنوان یکی از هاست ها میاد. دیتابیس هامون هاست میشه، سیستم عاملامون هاست میشه، ویندوز هاست میشه، مودممون، روترمون، اینا به عنوان هاست در نظر گرفته میشن. هم هاست رو با آی پی اضافه میکنین هم با دی ان اس نیم، فرقی نمیکنه. پس از این به بعد به جای اینکه واژه در واقع اضافه کردن تجهیزات رو استفاده بکنیم از هاست استفاده میکنیم. یه چیز جالبی اینجا من دوست دارم بگم. هاست میزبان میشه. تعریفش شاید چیز عجیب و غریب باشه که آقا من به عنوان نرم افزار مانیتورینگ خب دارم یه چیزی رو مانیتور میکنم، چرا به اون میگن میزبان؟ من نرم افزار مانیتورینگ باید میزبان باشم. در واقع یه چیز جالب بگم، من نمیدونم شاید با همین دیدگاه هاست یک معنی جالبی که میده به معنای میزبان یا در واقع ببخشید میزبان انگل هم نامیده میشه. عذرخواهی میکنم که این رو میگم، تو بحث زیست شناسی رو دوست دارم میگم. به نوعی چون نرم افزار مانیتورینگ ما یک ایجنتی رو روی اون سیستم نصب کرده و داره دیتا ازش میگیره، خب یه جوری مثل زالو چسبیدیم بهش دیتا میگیریم، شاید از این لحاظ هم بتونیم بگیم هاست. اینجوری منطقی تره بخوایم فکر بکنیم. اما واژه بعدی که میخوایم صحبت کنیم هاست گروپ. هر جا اسم گروپ دیدید ما هدفمون طبقه بندی کردن و گروه سازی هستش که بتونیم فردا روزی دسترسی هایی به یوزرهایی که میخوان داخل زابیکس بیان رو راحت‌تر اعمال بکنیم. خب الان مثلا اینجا هاست گروپ وقتی صحبت میکنیم یعنی یک گروه بندی قالب در واقع گروه هایی از یک هاست. مثلا من وقتی یک وب سرور IIS دارم، یک وب سرور آپاچی دارم، یک وب سرور انجینیکس، اینها همشون در قالب یک در واقع هاست گروپی به نام وب سرور قرار میگیرن. یا مثلا ماشین‌های مجازی KVM هم، پروکسموکس هم، ES6 هم و هایپرویم داخل یک هاست گروپی به نام ویرچوال ماشین قرار میگیرن که بتونم اینا راحت‌تر طبقه بندی کنم. اوکی، اینم از هاست گروپ. واژه بعدی که شما باید بدونید راجع به آیتم هست. آیتم رو قبلا صحبت کردیم. چی هست؟ ما هر دیتایی رو که بخوایم از در واقع هاستمون دریافت بکنیم، هر قطعه‌ای از اون دیتایی که میخوام دریافت کنیم بهش میگن یک آیتم. خب مثلا شما دارم میگم توی این تصویر که میبینید قسمت من هر کدوم از صفحات یه قسمتی از نرم افزار زابیکس که میدونستم مرتبط با اون هست تصویرش رو اینجا قرار دادم. مثلا اینجا اینترفیس ENP4S0 خب اینباوند پکت دیسکاردد برای من یک آیتم محسوب میشه. یعنی چی؟ یعنی میگه آقا مثلا
پکت های ورودی که دیسکارد شدن رو گزارشش رو به من بده. این یک آیتم هست. ما آیتم دیگه میتونیم داشته باشیم، میگه maximum number of open files descriptors، تعداد فایل های باز دیسکریپتور. خب maximum number of processes، حد اکثر تعداد پردازش های یک سیستم. اینا هر کدومشون یک قطعه اطلاعات در واقع در نظر گرفته میشن. یه چیز جالبی که میبینید بعدا میبینید بر اساس آیتم ها، بر اساس سیستم عامل ها، نوع در واقع هاستی که ما انتخاب میکنیم داخل نرم افزار زبیکس اضافه بشه، آیتم ها میتوانند بسیار زیاد باشن. خب مثلا الان اینجا چون وارد زبیکس سرور شدیم، من 146 تا آیتم مختلف رو از سرور زبیکس دارم مانیتور میکنم. اوکی، هر چقدر این آیتم ها بیشتر باشه، لول و در واقع عمق مانیتورینگ ما بیشتر است. البته نیازی هم نیست همه چیز مانیتور بشه، این رو من باز تاکید میکنم. بریم در واقع واژه بعدی value pre-processing هستش. ببینید بچه‌ها، ما راجع به این صحبت کردیم. وقتی دیتایی، من این صفحه‌اش رو گذاشتم تو قسمت آیتم ها، من یک آیتمی رو دریافت میکنم از یک هاست. خب از یک هاست یک آیتمی رو دریافت میکنم که این آیتم مثلا لاگ های حجیم، یه سری لاگ حجیمه. خب توی این فایل های لاگی که مثلا ممکنه 10,000 تا فایل لاگ باشه که داره راجع به بکاپ من صحبت میکنه. خب از اون 10,000 تا هر کدوم از این فایل هایی که 10,000 تا هستن مثلا 1000 خط داره. 3 خطش برای من مهمه که بگه این در واقع بکاپ به درستی انجام شده یا نشده. خب اگر قرار باشه من 10,000 تا گزارش رو بیام در بانک اطلاعاتی یا دیتابیس هم ذخیره بکنم، حجم عظیمی از دیتا میاد به سمت زبیکس سرورم و بیهوده هست. خب من میتونم با استفاده از value pre-processing یا پیش پردازش ها بیام چیکار بکنم؟ اون داده ای که مد نظرم هست داخل اون فایل لاگ رو، خط مورد نظرش، چند خط مورد نظرش که میگن این بکاپ اوکی بوده رو خارج بکنم و فقط اون رو در دیتابیس هم ذخیره کنم. این رو هم پس مد نظرتون باشه، قبل از ذخیره کردن در دیتابیس زبیکس من میتونم داده ها رو پردازش کنم که بهش میگم پری پروسسینگ یا پیش پردازش. خب اینم یک واژه دیگه بود. واژه بعدی راجع به تریگر صحبت میکنیم. تریگر یکی از مهمترین واژه‌هایی که هست که شما خیلی باهاش مواجه میشید. برای اینکه بتونم تریگر رو راحت بهتون در واقع درکش رو بدم، یک کلید واژه به شما میدم. کلید واژه‌ای به نام threshold. threshold به معنی چی هست؟ آستانه. در واقع ما وقتی راجع به مانیتورینگ داریم صحبت میکنیم، میخوایم بدونیم که یک ترافیک، یک پروسس، یک سیستم، یک دیتابیس از اون آستانه مد نظر ما بالاتر رفته یا پایین‌تر رفته. خب به زبان ساده تر من میخوام بگم اگر دیسک اسپیس من، فضای دیسک من بالاتر از 80% بود به من گزارش بده، یعنی ترشولدم 80%. اگر سی پی یوزیج من بالای 80% بود به من گزارش بده یا به من در واقع هشدار بده. اون 80% ترشولده. حالا این قانونی که تعریف میکنه چه درصدی، چه جوری، چه مقداری باید به من گزارش داده بشه و به چه شکل و چه درجه‌ای از اهمیت داره. خب مثلا بگه متوسط، در سطح هشدار، نه بدون، فقط در حد اینفورمیشن میخوام کمک کنم. اون در واقع قانونی که این در واقع ترشولد یا آستانه رو برای من تعریف میکنه بهش میگن تریگر. خب یک عبارت منطقی هست که تعریف میکنه یک مشکلی با توجه به اون آستانه که ما تعریف کردیم بروز به وجود اومده یا خیر. برآورد میکنه که مشکلی به وجود اومده یا نه. از چه طریقی برآورد میکنه؟ آیتم ها رو دریافت میکنه، تحلیل میکنه. من براش رول یا قانون نوشتم. اینجا صفحه‌ای هست که میبینید. مثلا یه دونه از این تریگر ها رو ببینیم. تریگر اینجا مثلا وارنینگ یا هشدار هستش، میگه mounted file system discovery disk space is low. خب حالا اومده یک سری در واقع اگر اشتباه نکنم regular expressions یا در واقع تعاریف اومده تعریف کرده که مثلا اگر از این درصد بیشتر بود به من گزارش بده. اوکی؟ و گزارشش در حد وارنینگ. پس تو ذهنتون باشه. اگر اوکی باشه که اوکیه و در سطح اطلاعات فقط به شما میده. حالا ما میتونیم severity level یا درجه اهمیت رو هم بعداً تعریف بکنیم.
تریگر خیلی مهمه که بدونید. ترم یا واژه بعدی که میخوام بگم راجع به تمپلیت میخوام صحبت کنم. بچا تمپلیت یا الگوها به زبان ساده مجموعی از موجودیت ها آیتم میتونه داخلشون باشه، تریگر میتونه داخلشون باشه، گراف میتونه باشه داخلشون، LLD میتونه باشه که حالا بعدا راجع بهشون صحبت میکنیم، مانیتورینگ وب میتواند باشد. اینها چه اتفاقی میفته براش؟ به زبان ساده تر، من وقتی مثلا یک دیتابیس SQL سروری دارم و اضافه میکنم توی زابیکسم که مانیتور بکنم، مثلا برای این دیتابیس 100 تا آیتم وجود داره. خب من یک بار این 100 تا آیتم رو مثلا دستی وارد میکنم، مثال دارم میزنم. خب اما این آیتم ها رو در قالب یک الگو در میارم. از این به بعد هر دیتابیس دیگه ای اضافه شد رو سیستم من کافیه فقط تمپلیت یا الگوی SQL رو بهش معرفی بکنم. تمامی آیتم هایی که اون تو وجود داره، تریگر هایی که وجود داره، گراف هایی که وجود داره، یک پارچه به اون اعمال میشه. کار ما رو ساده تر میکنه. خب به شدت میتونید شما سرعت کارتون رو ببرید بالا. تمپلیت ها هم خیلی راحت هم میتونن در واقع به صورت راحت، ما فقط کافیه یک هاست رو اضافه کنیم بگیم این تمپلیتی که داره به این اعمال بشه. اگر دقت کنید تو این صفحه مثلا دارم میگم من اینجا یک تمپلیتی دارم، تمپلیت SNMP برای سیستم عامل خانواده ویندوز و لینوکس. من یعنی اگر یک سیستم عامل ویندوز رو بخوام از طریق SNMP یا سیستم عامل لینوکس از طریق SNMP مانیتور بکنم، بعد از اینکه هاستم رو اضافه کردم کافیه تمپلیت در واقع مربوط به ویندوز و پروتکل SNMP رو بهش اضافه کنم، خودکار آیتم ها، تریگر ها، گراف ها و چیزهای دیگه بهش اضافه خواهد شد. تمپلیت ها یا الگوها کار ما رو ساده تر میکنن. خب واژه بعدی که می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم تمپلیت گروپ هست که طبقه بندی این هاست. گفتم هر جا اسم گروه بیاد برای طبقه بندی استفاده میشه و برای دسترسی دادن در خود زابیکس استفاده میشود. خب مثلا اینجا تمپلیت اپلیکیشن، هر چیزی توی کاتگوری اپلیکیشن باشه اینجا قرار میگیره، یا تمپلیت دیتابیس ها، هر چیزی که توی کاتگوری یا طبقه بندی دیتابیس ها اینجا دیتابیس ها باشه اینجا قرار میگیره. خب ما واژه بعدی ایونت هست یا رویداد. ببینید هر چیزی که اتفاق میفته تو شبکه ما و باید به ما گزارش داده بشه، حتی اگر اوکی هست وضعیت رو بهش میگن ایونت، رویداد. خب داره در واقع اینجوری میگه که یک اتفاقی که ارزش توجه کردن داره. شما بدونید خوبه که وضعیت اینپوت آوتپوت خواندن نوشتن روی دیسک هاتون در حالت اوکیه یا الان دچار مشکل شده، اینو بهش میگن یک ایونت یا رویداد. خب و لازمش این هستش که شما یک توجهی به اون داشته باشید. خب یعنی یک نگاهی به اون ایونت یا رویداد داشته باشید که نمونهش رو داخل ویندوز مثل ایونت ویور دارید. ایونت ویور گزارش میده که چه اتفاقاتی رو سیستم شما به وجود اومده. بد نیست که بهش نگاهی بندازید، اما همیشه هم مفید نیست طبیعتا و قرار نیست شما همه چیز رو نگاه بکنید، کما اینکه شما خیلی اوقات به ایونت ویور ویندوزتون سر نمیزنید. واژه بعدی مهم ایونت تگ هست بچه‌ها. تگ کلا هر جا الان تو شبکه‌های اجتماعی هم شما تگ رو دارید دیگه، هشتگ دارید. خب فرض کنید همون هشتگ داخل بحث ایونت های ما وجود داره، بحث در واقع هاست های ما وجود داره. در کل در زابیکس وقتی من میخوام یک سری طبقه بندی از دیتام داشته باشم، طبقه بندی از هاستام داشته باشم، طبقه بندی از ایونت هام داشته باشم، طبقه بندی از مشکلاتم داشته باشم، میام برای اون یک تگ تعریف میکنم. مثلا من میام تگی تعریف میکنم به نام MySQL یا تگی تعریف میکنم به نام MongoDB. خب این تگ روی هر هاستی بیاد، روی هر دیتابیسی بیاد، خب اینا رو داخل یک گروه قرار میده و من فردا روز اگر بخوام یک گزارشی بگیرم، یک سرچی بکنم و یک در واقع تمپلیتی رو آپدیت بکنم و تغییری اعمال بکنم که فقط روی دیتابیس های MySQL باشه، میتونم با استفاده از تگ ها جستجو انجام بدم و سرعت کارم رو بالا برم. اسم خودش کلید واژه‌اش مارکر هست، یعنی علامت گذاری میکنه. خب حالا چه کاربردایی میتونه داشته باشه؟ یکی از کاربردهای جالبی که میتونه داشته باشه این هستش که مثلا من میام ایونت کوریلیشن ایجاد میکنم. یعنی چی؟ یعنی بین ایونت ها ارتباط برقرار میکنم. الان تو قسمت بعدی میگم یعنی چی، کاربرد چی. بذار فکر کنم. ایونت کوریلیشن بچا بعضی از اتفاقاتی که داخل زابیکس میفته به هم مرتبط هستش و وابسته به هم هست، دیپندنسی داریم. یعنی چی؟ همونطوری که قبلا گفتم قرار نیستش که وقتی که ES6 آی من خاموشه، خب
من الرت دریافت کنم که مای اسکیول رو حواس، ترافیک شبکه رو حواس، اکتیو دایرکتوری رو حواس، یه دفعه پنیک میشم دیگه، دچار ترس میشم که چرا این همه سرویس رو همان. این همه این سرویس ها رو همان چون یک وابستگی اصلی که ES6i هستش نیست. خب چون همه این سرویس ها وابسته به ES6i هستن خطا دریافت میکنن. ما میتونیم اینجا تعریف کنیم با استفاده از ایونت کورلیشن که اگر ES6i در واقع دسترس نبود، خودکار حواست باشه که دیگه دیتابیس ها در دسترس نیست، اکتیو دایرکتوری در دسترس نیست و چیزای دیگه، الرت الکی نده و منتظر باش که این سرور بیاد بالا تا منجه. این ارتباط برقرار کردن بین در واقع ایونت ها یکی از این کارهایی که شما میتونید با تگ ها انجام میدی ارتباطش رو. خب اما واژه بعدی که میخوایم صحبت کنیم پرابلم دیگه مشخصه دیگه، یعنی اتفاق بعدی افتاده که نیاز داره رسیدگی کنید و به این شکل معمولا هم همیشه قرمز هستش اینجاست که حالا معمولا تو ایونت ها دیگه مشخصا وضعیت با استفاده از تریگر تعریف میشه که آیا پرابلم هست یا نیست. واژه بعدی اکشن هست. اکشن اسمش روشه، کاری که شما باید قرار انجام بدید خب در مقابله با یک ایونت. خب حالا کاری که شما باید انجام بدید الزاما شما قرار نیست انجام بدید، شما میتوانید تعریف کنید که خود سرور زابیکس براتون این کار رو انجام بده. نحوه برخوردش با یک ایونت هست، میتونه مجموعی از عملیات ها باشه، میتونه ارسال یک نوتیفیکیشن یا پیام باشه، یا میتونه اجرای یه سری شرط باشه که قبلا هم گفتیم میتونه مثلا یک دستور ریستارت بفرسته. اوکی، اکشن پس عملی هست که من در مقابل یک ایونت باید انجام بدم. اوکی، خب واژه بعدی که میخوام راجع به صحبت کنیم اسکلیشن هستش که کمی راجع صحبت کردیم. یکی از قشنگی های در واقع زابیکس این است. اسکلیشن از اسکلیتور مثل آسانسور میاد، خب در واقع گرفته شده. این یک جور سناریوی برای اجرا کردن عملیات ها برای انجام یک اکشن هست. خب یک سلسله مراتب برای ارسال هشدارها و اجرای دستورات هست. مثلا داره میگه اینجا، مثلا دارید میبینید یک نمونهش اینجا گذاشتم، میگه اگر 1 تا 0 دقیقه مثلا سرویس من دام بود، یه مسیج برای گروه مای اسکیول ادمنستریتورز با ایمیل بفرست به صورت سریع در لحظه. اگر 5 دقیقه گذشت به کاربرا یک پیغام به گروه کاربرا بده که دیتابیس در واقع به دیتابیس منیجرمون توی همه رسانه‌ها پیغام بده. اگر باز تا 6 دقیقه مثلا درست نشده بود، حالا نمیدونم دقیقه رو دارم درست میگم یا نه، یه اسکریپت کن ریستارت کن سرویس مای اسکیول اون سرور رو. خب و همینجوری میبینید چقدر جذاب میشه. شما میتونید سلسله مراتبی درجه لول اطلاع رسانیتون رو ببرید بالاتر تا برسه به سطح مدیر کل سازمان، مثلا سرویس خیلی حیاتی باشه. این کار قشنگی هست که آقا مثلا بعضی اوقات قرار نیستش همون ابتدای کار مدیر کل سازمان بفهمه که یه سرویس ریستارت شده. برای خطرات یا پرابلم های سطح بالاتر ما در واقع در جریانش میذاریم. خب واژه بعدی مدیا هست. بچه هر موقع صحبت از مدیا یا رسانه شد در زابیکس که ما یه تبی داریم به نام مدیا تایپس، اونجا انواع رسانه ها رو داریم، یعنی روشی که ما قرار هست اطلاع رسانی هامون رو به کاربرهامون انجام بدیم. حالا این روش ایمیل، SMS، نرم افزارهای پیام رسان مثل تلگرام هستش، هر چیزی که در واقع سرویس تیکتینگی مثل جایرا میتونه باشه و چیزهای دیگه. پس اینو بهش میگن مدیا. پس نوتیفیکیشن های ما از طریق مدیاهای ما انجام میشن و نوتیفیکیشن هم طبیعتا اون پیامی هست که در خصوص یک ایونت توسط اون مدیایی که انتخاب کردیم ارسال میشه. حالا قالب پیام رو اینجا شما میتونید تعریف کنید داخل زابیکس که به چه شکل بیاد، مشکل از چه ساعتی شروع شد، اسم مشکل چی بود، کدوم هاستی مشکل داشت، درجه اهمیت این مشکل چی بود. این یک تمپلیت، یک قالبی تعریف میکنید برای پیامتون و حالا این پیام از طریق انواع مدیاهایی که شما میخواید ارسال بکنید، SMS، تلگرام، جایراست و اسلک، چیزای دیگه ارسال میشه. خب واژه در واقع بعدی ریموت کامند هست. همونطور که گفتیم توی ویدیوهای قبلی ساختار ما یک چیزی داریم به نام زابیکس کامند لاین و خط فرمان زابیکس که چند تا دستور داشتش، در واقع سند داشت و سندر داشت و گت داشتش که
شما هر جا ریموت کامند شنیدید، یعنی زابیکس این قابلیت رو داره که از طریق شبکه برای کسایی که ایجنتش رو نصب کردن یک سری دستورات رو بفرسته. میتونه اسکریپت های ایجاد در واقع اجرا بکنه. یه نمونه از دستور رو اینجا گذاشتیم، مثلا گفته زابیکس آندرلاین گت داش اس برای این آی پی سیستم دات ران اکو کن 1 2 3. مثلا اومده یه پیغامی رو اینجا اعلام کرده، مثال گذاشتم براتون رو، امکانش هستش. ریموت کامندم پس منظور این هستش. خب واژه بعدی وب سناریو است. دوستان شما میتوانید، ما در واقع مانیتور کردن یک آدرس URL یا یک آدرس وبسایت در زابیکس اسمش وب سناریو میشه. اوکی؟ ساده گفتم، مانیتور کردن یک آدرس URL یا وب سرویس رو در زابیکس بهش میگن وب سناریو. خب واژه بعدی ایجنت اوتو رجیستریشن هستش. ببینید شما معمولا در واقع هاست های زابیکستون رو به صورت دستی وارد میکنید، تمام تنظیماتش به صورت دستی انجام میشود. اما یک امکانی هستش که ایجنت ها بعد از اینکه نصب شدن شما، یعنی بعد از اینکه نرمال قضیه اینجوری هستش که شما ایجنت رو میرید روی هاستتون نصب میکنید، خب بعد از اینکه نصب کردید کاری که میکنید این هستش که میرید توی زابیکس هم ایجادش میکنید تا با هم لینک بشن. خب اما با استفاده از فعال کردن قابلیت اوتو رجیستریشن، به محض اینکه شما ایجنتتون رو برید روی هاستتون نصب کنید و فعال سازی کنید و آی پی سرور زابیکس رو بگید، خودکار میاد به عنوان یک هاست توی زابیکس شما ایجاد میشه، بهش میگن اوتو رجیستریشن. خب یک فرآیند اتوماتیک هستش که خودکار ایجاد می شود. خب واژه بعدی نتورک دیسکاوری هست. یکی از قابلیت‌هایی که تقریبا تمام نرم افزارهای مانیتورینگ معروف شبکه دارن، خودکار پیدا کردن تجهیزات موجود در شبکه است. حالا اینو معمولا با استفاده از پروتکل در واقع ICMP و پینگ انجام میدن یا چیزهای دیگه، اما به این فرآیند میگن نتورک دیسکاوری یا شناسایی شبکه. خب در زابیکس اتوماتیک نتورک دیوایسز رو در واقع با استفاده از شبکه میاد شناسایی میکنه تجهیزات شبکه رو و در واقع میبره جلو. این هم در حد این که بدونید بد نیستش، اما ممکنه بچه‌ها شما نتورک دیسکاوری رو در برخی از نرم افزارها نتورک اسکن خب یا اینونتوری هم نتورک اینونتوری هم ببینید. جفتشون در واقع همون فرآیند هست که یک رنج آی پی میدید و خودش میره با استفاده از رنج های آی پی و پروتکل هایی که ساپورت میکنه آی پی ها رو در واقع اد میکنه و اینکه چجوری شناسایی میکنه نوع سیستم عامل و هاست رو حالا بماند که بعداً بپرسید تا بهتون بگم. و واژه بعدیمون لا لول دیسکاوری هستش که لا لول دیسکاوری بچه‌ها به زبان ساده فعلا بگم اینه که شما وقتی که مثلا دارید میگه توی یک دیسکاوری تشخیص میدید که سیستم عاملتون سیستم عامل ویندوز هست، خب اما ویندوز یک سری پارامترهای خاص خودشو داره، اینکه ظرفیت دیسکاش چه جوری باشه، چه پروسس های روش باشه، چه میدونم نتورک ترافیکش تو هر اینترفیسی چه جوری باشه، ممکنه 100 تا 200 آیتم ریز داشته باشه. خب لا لول در واقع دیسکاوری یا LLD این امکان رو به شما میده که به جای اینکه هر سری بیاید اینها رو روی هر هاستتون اعمال بکنید و جزئیات اطلاعات رو به دست بیارید، با اعمال کردن یک LLD بلافاصله اون آیتم ها اضافه میشن. یعنی یه دفعه 300 تا آیتم میاد براتون و نیازی نیست شما دونه دونه ریز برای هر چیزی آیتم ها رو تعریف بکنید. مثلا داره میگه دیگه، مثلا یه آیتمی هست به نام فایل سیستم، نتورک اینترفیس، چیزهای دیگه، اینا خودکار توسط لا لول دیسکاوری جزئیاتش رو به ما در واقع نمایش میده. خب این از این ویدیو و این قسمت هم تموم شد و دیگه از این به بعد ما وقتی که راجع به زابیکس صحبت میکنیم شما با واژه‌های تخصصی روبرو هستید. خب امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.